حوض حصار اشترلای دایکندی. کسی از تاریخچه آن چیزی دقیقی نمی داند، اما گمان می رود که این حوض متعلق به دوره کوشانیان بوده باشد که به هدف ذخیره آب برای پاسبانان این حصار با وسایل مدرن آن زمان در دل این کو با سبک بسیار زیبا و پیشرفته حجاری گردیده است. لازم به توضیح است که کوشانیان یا یوچی ها شرقی ترین قبایل سیتی بودند که پس از جنگ با هوانگ نوها وارد اراضی بین النهرین سیحون و جیحون گردیده و در قرن اول قبل از میلاد جیحون را گذرانده و باختر را به تصرف خیشتر آوردند که دایره وسیع از آسیای مرکزی و جنوبی را در بر گرفته و در تشکیل آریانای بزرگ تأثیری و سزایی نهادند. سلام دوستان عزیز و همراهان همیشگی یوتیوب چینل نوای هزارستان. به سلسله معرفی زیبایی های طبیعی، مناطق دیدنی و توریستی هزارستان بزرگ، این بار کو و حصار طبیعی و تاریخی و حوضی که در این کجا خوش کرده برایتان به معرفی میگیریم که به نام کوه حصار و حوض حصار یاد می شود. با ما همراه باشید. برای حمایت از ما و مفاخر و مشاهیر بزرگ، زیبایی ها، شگفتی ها و افتخارات هزارستان بزرگ، چینل نوای هزارستان را سابسکرایب و ویدیوها را لایک و شیر کنید. گزینه زنگوله را هم فشار دهید تا از ویدیوهای بعدی ما با خبر شوید. در قریه لوران خوشک از ثوابی ولسوالی اشترلای ولایت دایکندی، کوهی در دل طبیعت از بد آفرینش تا هم اکنون به تماشای تاریخ انسانهای ساکن در این خطه استاده است. مردم محل به این منظره طبیعی لقب کوه حصار را دادند و به همین نام می شناسند. شاید وجه تسمیه آن این بوده که حصار و دیدبان در زمانهای دور بر فراز قله اینکو از طرف حاکم محل بنا گردیده و مردان جنگی قبیله در آنجا به پاسبانی ساکنین این دیار می پرداختند. هرچند اثر از آن بنای باشکو بر جای نمانده و اندک نشانه هایی که از پایه سنگ آن باقی مانده بود هم بر اثر بی‌توجهی باشندگان محل نابود شده، اما چیزی جالبتر و دیدنی تر از خودی کو حوضی تراشیده در دل سنگ در یک جانبی این کو جا خوش کرده و هنوز هم خودنمایی میکند و فریبندگی که باشندگان محل به آن حوض حصار یا غار اودوز میگویند. کسی از تاریخچه آن چیزی دقیقی نمی داند، اما گمان می رود که این حوض متعلق به دوره کوشانیان بوده باشد که به هدف ذخیره آب برای پاسبانان این حصار با وسایل مدرن آن زمان در دل این کو با سبک بسیار زیبا و پیشرفته حجاری گردیده است. لازم به توضیح است که کوشانیان یا یوچی ها شرقی ترین قبایل سیتی بودند که پس از جنگ با هوانگ نوها وارد اراضی بین النهرین سیحون و جیحون گردیده و در قرن اول قبل از میلاد جیحون را گذرانده و باختر را به تصرف خیشتر آوردند که دایره وسیع از آسیای مرکزی و جنوبی را در بر گرفته و در تشکیل آریانای بزرگ تأثیری و سزایی نهادند. کوشانی ها با وقفه های مختلف که اش قرن اول میلادی را در بر گرفت تا سه فصل حکومت کردند. دوره اول کوشانی های بزرگ در دو قرن اول میلادی شامل خاندان کدفیسس ها و کنیشکای کبیر بوده و بزرگترین امپراتوری آسیای میانه و آسیای مرکزی را و مرکزیت شهر شاهی کاپیسا در مناطق شاداب جنوب هندوکش و رودخانه خروشان پنشیر، شوتول، سالنگ و قربند اداره میکردند. دوره دوم کوشانی های کوچک یا کیداری ها پس از سقوط کوشانی های بزرگ در جنگ با ساسانی ها پیروز شده و ضمن اتحاد با کوشانی های کابل در حوالی آنجا سلطنت مقتدره را ایجاد و به اسم کیداری ها بدون تعیین حدود و ثغور معین در قرن چهارم میلادی حکم راندند. دوره سوم احفاد کوشانی های کوچک رتبل شاهان است که میان دولت آنها و دور دوم کوشانی دولت مقتدر یفتلی ها حایل شده است که مناصفه قرن ششم میلادی را در بر می گیرد تا اوایل قرن هفتم میلادی بار دیگر اولاد کوشانی های کیداری از شاخه های بلند کوهساران فرود آمده در جنوب هندوکش متجاوزین را شکست داده و سیادت کوشانی های اولیه را اعاده کرده و خاک مملکت را در مقابل حملات بیگانه محافظت کردند. پایتخت تابستانی آن دوره شهر شاهی بگرام مرکزی کاپیسا و پایتخت زمستانی آنها در پشاور بود. در این دوره امیرنشینان بامیان به نام شیر بامیان و امیرنشینان غرجستان به نام شار غرجستان امارت می کردند. در زمان کوشانیان از آموزه های مذاهب و ادیان مختلف نه به حیث عقاید بلکه به حیث منبع اصلاح امور قوانین استفاده می شد. هزاران معابد در قلمرو آریانای بزرگ تأسیس گردیده زائرین و سیاحان دوردسترین کشورهای جهان را پذیرا بود.
رسم الخط رسامی کتبیه سازی در چوب و سنگ و مجسمه سازی نماد افتخاری کوشانیان است و آنها علاوه بر امور نظامی و امور فرهنگی اهمیت در خوری توجه داشتند. علما، دانشمندان، معماران، نقاشان، مجسمه سازان، موسیقیدانان و مهندسان را ارج نهاده و شهرهای بزرگ و مدنیت عظیمی را بر جای گذاشتند که آثار منقول آن در موزیم های کشور نگهداری می شده و آثار غیر منقول آن در گوشه گوشه کشور ما تا هنوز در دل طبیعت وجود داشته و یادگار مدنیت نیاکان ماست. القصه اگر این گمان ها و احتمالات تاریخی را به کارشناسان امور واگذاری کرده و به کوه حصار برگردیم، در پایین این کوه به سمت رودخانه از زیر زمین نخبی زده شده و از دامنه کوتاه‌لبی رودخانه هم تونل ایجاد گردیده بوده که این تونل زیرزمینی در دهه های 60 و 70 یعنی سالهای 1360 الی 1370 هجری شمسی در چندین نوبت از طرف مردم محل به هدف یابیدن گنج تخریب گردید. بی‌توجهی های عمومی مسئولین و عدم درک درست و دقیق مردم محل همه دست به دست هم داده باعث نابودی و یا هم تخریب قسمی آبداد تاریخی و فرهنگی زیادی در کشور شدند. این بی‌مبالاتی به حدی بوده که گاه اطفال محل همراه همسن و سالان خود برای بازی کردن و ساتیری در آن نقب رفته وقت می‌گذراندند. کسی به ارزش تاریخی و فرهنگی آنجا پی نمی برد. گاه بزرگان محل پس از کاویدن و حفریات زیاد در این نقطه با هم قصه می کردن که زحمت ما هدر رفت و گنج پیدا نشد. مسفیدان محل از گذشتگانشان روایت می کردن که خزانه به کوهیسار و گنج در کیرمزار، یعنی خزانه را در کوهیسار و گنج را هم در کیرمزار باید جستجو کرد. برای تماشای ویدیوهای بیشتر چینل ما را سابسکرایب نمایید.